سلام برسم. باز امروز در یک موضوع جدید صحبت میکنیم، موضوعی که بسیار مهم است. دلجوشی، تکلیف معده، آرق زدن یا جگر جوشی چی رای حل داره؟ چرا قسم میشه انسان؟ درمان خانگیش چی است؟ و درمان دوایش چی است؟ چطور میتونیم به صورت خانگی را تداعی کنیم؟ گپ خطرناک است؟ به سرطان تبدیل میشه نمیشه؟ چیزا را در موضوع امروزی، در بحث امروزی همیشه تحت نظر خود میگیریم. ولی اول میریم یک مریض میبینیم که دلجوشی داره، میریم مشنویم که چی مشکلات داره. اول مشنویم، بعد میریم و درباره‌شون صحبت خواهد کرد. دکتر صاحب سبکی که از خواب میخیزم دانم ترش میباشه و بسیار زیاد دلجوشی دارم، خصوصا وقتی که چیزای سرخ کلر میخورم و انرژی باب که میخورم دلجوشی هم زیاد میشه. به دکتر ها رفتم، اچ پایلوریام نتیجه نداد، گاهی وقت گلونم هم بند میشه، آراق هم میزنم، مجبور است مایسای سنانم. دکتر صاحب به این خاطر به شما پیام ماندم، هر روز وضعیتم بدتر میشه، چی کنم؟ سلام مجدد. دوست ما را دیدیم که مشکل داشت. بله، بعض وقتا انسان دلجوشی می داشته باشه، جگرجوشی می داشته باشه. جگرجوشی ای که دوست ما داشت او را چیزی که داشت شما دیدین، ولی ما را مجموعاً ما بر شما تشکیل می کنیم. ای که چقدر چیزایی که الان تشکیل می کنم در وجود از او آدمی که ویدیو شدیدین مثبت است و در وجود شما ای که ویدیو را می بینین مثبت است شما پیدا کنین. من مهمیت بر شما تشریح می کنم، پس در آخر رای حلم بر شما می گم. در یک تعداد واقعات انسان دلجوشی پیدا میکنه، آرق و ترش میزنه، صبح که دانش ترش میباشه، همین نان که میخوره برش مشکل پیدا میشه، دلجوشی پیدا میکنه. بعض وقتا شکمش که گشنه میباشه درد میگیره شکمش، و بعض وقتا وقتی که نان میخوره شکمش درد میگیره. ولی امروز که بس زخم معده میشه و زخم اسم عشق میشه، ولی امروز فقط یک بحثش هم در نظر میگیریم. بحث اچ پایلوری که میتونه دلجوشی رو ایجاد کنه بحث جداگانه است، او را در یک ویدیو دیگه با سرش گپ خواهد زدیم، چون باز بیشتر ویدیو کلان خواهد شد. حالا یک نوع دیگه شر گپ میزنیم. مثلا نفر از دلجوشی داره، پیش دکتر میره، دکتر میگه اچ پایلوری تو منفی، خچی باعث شده که اچ تو دلجوشی داری. میره معاینه میکنه، اندوسکوپی هم میکنه، هیچ چیزی در اونجا دیده نشده. پس چی میتونه که مشکل ایجاد کنه؟ و بعض وقتا وقتی که اندوسکوپی میشه چیزای زیاده هم دیده میشه، تو بعض وقتا امکان داره که ازوفاجایتس ایجاد شده که او باز به طرف سرطان میره. که بحث جداگانه است، من کمک عمومیات صحبت میکنم ببینم که چقدر از چیزها رو بر شما گفتم میتونم، بخاطر که بحث بسیار زیاد کلان است. میگه که دلجوشی دارم دکتر صاحب. میگه یگان وقتا اینمی ایسه سینه و تا درد میگیره، یگان وقتا ای قوارق میزنم شکمم همیشه باد میگیره. ترشی را خوردن نمیتونم، تندی را خوردن نمیتونم، جلبی، سرخ کده، چپس و چیزا را خو بیخی خوردن نمیتونم، اگر بخورم مشکل برام پیدا میشه، دلجوشی پیدا میشه. بعض وقتا بعض انسان ها بسیار شدید مشکل پیدا میشه و بعض انسان ها دیگه که من که برشان مشکل پیدا میشه. ولی در هر حالت همیشه باید چیزایی را که من میگم مد نظر بگیرم. چرا اختزام پیدا میشه؟ خب بحث های مختلف داره، علت های مختلف داره. یکیش اچ پایلوری است که یکی از بحث های دیگه است بارش صحبت میکنم. من میفهم که الان زیاد افغان اچ پایلوری نمیشناسن، چون دکتر افغان همش اچ پایلوری را میشناسن، ولی بحثی که هیچ دکتر بالی صحبت نکرده را امروز بارش صحبت میکنم. ما یک مشکل دیگه هم، یک مرض دیگه هم به نام گسترو رفلکس دیزیز داریم. این قدر گپو در باره از این من گفتن دارم. خب به هر حال یک مرض دیگه است که بسوی با اچ پایلوری رب نداره. این مشکل علتهای زیاد داره، اما علتهای معمول معمولش بر شما میگم، چون بس بحث های بسیار زیاد دیگه است. علتهای معمولش یک شینمی است که یک آدم سیگارت زیاد میزنه، یک آدم شراب زیاد میخوره، یک آدم پان میزنه، یک آدم نسوار میزنه، یک آدم چرس میزنه، یک آدم دیگه چربی زیاد میخوره، یک آدم دیگه چاق است، یک آدم دیگه حامله دار شده، یک آدم دیگه شکمش مدیره به خاطر که شراب زیاد خورده، گردش سیروز پیدا کرده، از کار رفتیده، کبدش از کار رفتیده، دیگه شکمش مدیره که ماسیتیس باشه، میگه مرو جمع شده در شکمش. پس او علت های دیگه هم داره، زردی هم میتونه باعث از شما بحث جداگان است. اینا همینش هم باعث دلجوشی میشه. یا یک کمک ساده تر بگویم، هر او زمانی که فشار داخل ابدومین بد نمازیات شود میتونه که به مشکل ریجورتیشن تبدیل شود، مشکلی که مواد غذایی بالا میآید، اسید بالا میآید، او را
اینمی میری حساس میکنه و تو با سوزش حساس میکنی میری دیگه میری رو فکر کنم از یک در زبان عادی گفتن همیشه میری ازوفاگس او رو احساس میکنه فشار که زیاد میشه ای فشار وارد میکنه ای بالا میاد و بعض وقتا اینمی قسمت که یک داهانه یا معصره ای که وجود داره که از این طرف مواد غذایی در میری پایان میره از اون طرف پس مواد غذایی آمده نمیتونه این قسمت است پس از این طرف میره از اون طرف آمده نمیتونه معصره است و خوب بستش میکنه از اون طرف بعض وقتا اینمی هم که مشکل پیدا کنه نظر به بعض دوایر مثلا به خاطر فشار جاباز و فلانه و فلانه پس وقتا میتونه که با فلانه فلانه بخاطر میگم جزئیات مسائل طبی رو به شما تشریح نمیکنم مثلا به زبان عادی براتون تشریح میکنم اون چیزایی که شما میتونید بفهمید پس وقتا میتونه که این مواد غذایی بالا بیاد میده و دوجوشی ما احساس کنیم میده ما خود یک مخاط داره او مخاط باعث میشه که نمی تیزاب میده در مقابلش میده ما با جل اچیز کنه میده ما حفظ کنه که او هم بعض وقتا با زور شم میرسه در صورتی که تولید اسید زیاد باشه کنه با زخمای میده است که بحث جداگان است ولی اینمی توانایی رو در میده زیاد نداره که با سینما باعث زخما میشه و زخما باعث خوندزی میشه بعض وقتا بعض وقتا به طرف برد اضافه جرکس میره که باز اون میره و در دفع سال واقع به طرف سرطان بره یعنی نه دیگه به سرطان هم تبدیل میشه این دلایل عمومیش هست بعض وقتا بعض انتانات بعض دواها میتونه تأثیر گذار باشه کدام دواها مثلا باشم دوایی رو بگیر نام بگیرم که شما میشناسید مثلا دوای افسردگی بنزودیازپین مثلا آهن عمل خانم آهن زیاد میخورن نی؟ مثلا دوای فشار انتی کولینرژیک آره خواه نخواد شما بشناسین مثلا کلسیم انتاگونست آره شما نخواد بشناسین ولی در جمع دوای فشار میه مثلا گرفتن سلفید مثلا گرفتن ویتامین سی شما از کوپی کسی در خواه مشناسین این دواهای است که علاقل شما مشناسین دوکسیسیکلین اموکسیسیکلین ازیترومایسین این دوای است که شما میشناسین و اینا هم اسید زیاد میساز از این خاطر یک دکتر که با سیدی چیزا رو برات میده در صورت که خصوصا این مشکلات داشته باشی باید برات دوا هم بده که دوا پی پی آی بر شما میگیم پروتون پام انهیبیتر که اسید تولیدش رو قطع میکنه در 24 ساعت برای 24 ساعت اینمی بس امو اسمو پارازول پانت پارازول که میشناسین از این می دوا است تداویشی هسته نظر به بیسش دکتر پیدا میکنه بیسش اشپایلوری بود اشپایلوری بیسش شرگمتان دگه بود انتانه دگه بیسش سویت شکلات مثل از بحثه جاباجزا که بر شما قصه شک کردم او چیزا بود او رو تداوی میکنه و در بعض وقتا لایف استایل تغییر میده دکتر میگه بیادر سگرت نزن چرس نزن نسار نزن پان نزن شراب نخو ورزش بگو چیزای چرب زیاد نخو خود چاق نگاه نکو فعالیت فیزیکی انجام بده شبانه که خواب میکنی بالش تا یکمه که بالاتر قرار بده تیز تیز نان نخو زیاد نان نخو در یک وقت وعده غذایی تا چندین بار بساز ولی کم کم بخو با این همی چیزا میادم کاملا جور میشه به شکلی که علتهای دیگه نداشته باشه اگر کس بسی کارا رو انجام نداد داینده ها دوام نگرفت داینده ها با سنت و بحث سرطان وجود داره که بر شما قصه شکردم دکتر چی میکنه دوا برش میتونه دو هفته اگر بسیار شدید هم که باشه امکان داره که در 90% وقت در دو هفته وقتی که دوا میخوره شدتش از بین بره یا آدم آرام خود احساس کنه اگر کدام زخمی چیزا یا باشه سه ماهی که دوا را میخوره خوب میشه ولی بعض وقتا تا 50% واقعا دوا را قطع میکنه پس هم یه رضا آره میره که بس دکتر مرحله بعدی دوا شروع تدویر شروع میکنه و بعض وقتا هم هست که بعض کسا متاسفانه دوا را باید تمامی عمر استفاده کنن اینی بحث امروز ما بود خب با موزه ساده ترین زبان ممکن برای شما تشریح کردم خدا کنه که از ایش لذت برده باشین یک چیز را یاد گرفته باشین چیزهایی که میخواین در باری صحبت کنم کومنت کنین بر ما زمانی که اسید معده از معده به میری بالا می رود بدون شک مریض احساس درد سوزان در قفس سینه می نماید خب واضح است که تیزاب خاصیت تخریش کننده دارد و محیط میری هرگز برای اسید یا تیزاب معده مکان مساعد نیست پس هر زمانی که اسید معده وارد میری می شود جدار داخلی میری آهسته آهسته توسط این تیزاب تخریش شده و مریض احساس می کند که گویا آتش در میریش پیدا شده است. امکان دارد که طویل مدت این حالت عواقب مدهشی در قبال داشته باشد. مثلا اگر محتویات معده بار بار به میری بالا می آید
با گذشت زمان ممکن است حجرات معده و یا روده به میری بالا آید و در داخل محیط میری یک حجره اجنبی شروع به نمو نماید و این حالت را به مفهوم طبابت سرطان میری کتوان نامید و متاسفانه سرطان میری از جمله سرطان‌های غیر قابل معالجه است و با خوردن این داروهای مثل آنتی هیستامین، ایبوبروفن، ناپروکسن، آسپرین و برخی از داروهای ضد التهاب همگی می تواند ایجاد سوزش معده شود. اشخاصی که مصاب به تکلیف سوزش معده هستند از این خوردنی و نوشیدنی ها اجتناب ورزند و یا هم بسیار کم استفاده کنند. 1. کافئین 2. غذاهای چرب و روغنی 3. سیر 4. سیگار کشیدن 5. مصرف زیاد الکل. برای خلاص شدن از این مشکل بهترین روش درمان را انتخاب کنید. سعی کنید وعده های غذایی شما مختصر باشد. از خوردن غذاهای سرپایی در آخر شب صرف نظر کنید. بعد از خوردن غذا در حدود 2 الی 3 دقیقه دراز نکشید. از خوردن غذاهای تند و ادویه‌دار خودداری نمایید. سیگار را ترک کنید. سالاد زیاد بخورید. کمربند شل ببندید یا شلوارهایی بپوشید که کمر محکمی داشته باشد. یعنی نیاز به بستن کمربند نداشته باشید. تا ویدیو بعدی.